سلام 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 به همه رفقای گل، امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدیم به کلاسمون، درس ساعت 16، امیدوارم که حالتون خوب باشه. چه خبر بچه‌ها؟ صدای من دارید؟ سلام سلام سلام، بدین بیاد، بده بیاد، سلام ها رو بده بیاد ببینم. آقا اون چیزا رو طراحی نکردین؟ قرار بود اینجا وایسه، اینجا گفتین تست آخر اینجا وایسه فلان. سلام سلام سلام، خوب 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 خوب، چه خبرها چه خبرها؟ کیا رو داریم امروز؟ کیا رو داریم امروز؟ سلام سلام به همه شما، چه خبر؟ شما چه خبر؟ من خوبم، من خوبم، سلام. بچه بی زحمت اونایی مهمانن اسمشون رو درست کنن که من بدونم دقیقا با کی در ارتباط هستیم، بتونیم اسماتون صدا کنیم و یه کلاس مهیج مثل هر هفتمون داشته باشیم. امروز تستای فوق‌العاده مهمتری انتخاب شده، انشالله بتونیم این مباحث هم جمع‌بندی بکنیم و با خیال راحت بچه ها رو بفرستیم سر جلسه آزمون 18 هم که این جمعه باشه. خیلی خیلی دوستان ما تلاش دارن میکنن، انشالله درست اسم شما، درست حبیبی، درست اسم. سلام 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 به همه. ما یک دقیقه بچه ها اگر سوال داری سوالاتونو بپرسید تا بچه های دیگه هم عضو بشن بیان داخل گروه. سلام به همه، سلام به همه، سلام سلام سلام. خوب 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 رفقای عزیز، خوب آقا ما جلسات قبلیمون، مرسی مرسی به همه، مرسی به همه. اگه صدای من داری عدد 6 بفرست که استارت بزنیم کارمونو با خیال راحت. سلام سلام به همه، سلام به همه، دم همتون گرم. آقا من که اینوری نگاه میکنم دارم کامنتاتونو میخونم و دم همتون گرم. مرسی که امروزم اونایی که از جلسه اول با ما بودن میدونن قضیه چه قراره، اونایی که تازه اومدن آقا ما هر جلسه تست آخر تست های حل میکنیم، خط به خط کتاب درسی بررسی میشه تی اون تستا و ما انشالله تا روز کنکور چندین و چند دفعه هر فصل از کتاب درسی رو تست میزنیم. اما امروز میخوام چیکار کنم؟ امروز میخوام برات ساختار دستگاه تنفس انسان رو تست بزنم از پایه دهم، ساختار دستگاه عصبی مرکزی یعنی مغز و نخاع رو یک بخش تست بزنیم سال 11 و طریقه همانندسازی آزمایشی که اون مثل مزلسون و استال از 12 تست بزنم که انشالله بچه‌ای که 18 آزمون دارن گوارشو که خیلی خوب و فول جنبندی کردیم در بحث 12 هم انشالله به مشکلی نخورن. اما بریم استارت کلاس بزنیم. استاد ژنتیک 12، ژنتیک یا همین فصل 1 منظور، ژنتیک هنوز موقعش نشده، فایده نداره الان خوندنش. اما بریم وارد تست بشیم. سال 1، سوال یک حل کن، سوال یک حل کن، بودو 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 بودو، سوال یک حل کن ببینم از خط اول، از خط اول بابا فرزان عقب نشسته حل کرد، از خط اول داریم داریم داریم، میگم بهتون میگم بهتون، اونایی که تو سال 12 مشکل دارن میگم بهتون. خب خب یک داریم، یک داریم دیگه، چی دیگه، کیا هستن؟ سارا میگه یک، معصومه میگه یک، بابا دمتون گرم، امروز مثل این که نشستین قشنگ حل کردین ها کلکا. من سوال ندارم، سوالا اینجاست دیگه، سوالا رو صفحه مانیتور دیگه، سوالا رو تو کانال هم گذاشته بودیم. آره جان، موشی سمت راست بالای فضای خالی همیشه در نظر بگیرید که تصویر تحت تصویر باشه. آها اینجا باش باش باش، اوکی اوکی خوبه. نگار یک، ستایش یک، سارا یک، آنجل یک، خوب خوب بقیه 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 بده بیاد یک، همه میگن یک، همه میگین یک، همه میگین یک. خب اگه میگین یک دقیقاً کدوم یکی رو غلط گرفتین؟ یعنی ستا رو غلط گرفتین دیگه، کدوم یکی درسته؟ کدوم یکی درسته؟ بده بیاد، کدومو درست گرفتی؟ کدوم یکیشونو درست گرفتی؟ آها ب رو درست گرفتی. خب ب ب معصومه میگه من ب رو درست گرفتم. بقیه چی؟ بقیه اونایی گفتن، بقیه اونایی که گفتن دیگه. بقیه آنجل میگه فقط الف درسته، ستایش میگه ب درسته. خب خب دیگه بقیه اونایی که میگفتن یک، اونایی که مدعی بودن یک فرستادن. سارا میگه فقط ب درسته، نگار میگه فقط ب درسته، توکتم میگه فقط ب درسته، رجبی میگه فقط الف، سارا میگه الف، دیگه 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 دیگه. آها بریم تستو خوب گوش کن، تستو خوب گوش کن. میگه چند مورد از موارد زیر اشتباهه، غلط. میگیم باش الان حلش کن. میگه هر فرایندی که منجر به تولید آتپه درون سلول های بدن بشه با انتقال گروه های فسفات به آتپه رو اندازی میشه. آقا داره به ما میگه اگر بخوایم آتپه سازی بکنیم، سلام به همه اونا که جدید من هم، سوال یکیم تازه میخوایم حلش کنیم. میگه آقا جون هرگاه ما بخوایم طی تنفس سلولی آتپه رو به آتپه برسونیم
با انتقال گروه های آقا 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 آخ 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 چقدر این تستا با ها و های یا مثلا اونی که بذاره یا نذاره به مشکل خوردن بچه ها. آقا نگاه کن، ما میگیم آدپه آدنوزین دیفوسفات خودش دو تا گروه فوسفات داره، آدنوزین تریفوسفات سه تا گروه فوسفات داره. خب برای اینکه آدپه به آتپه تبدیل شه چند تا گروه فوسفات باید بگیره؟ خب میگیم یه دونه گروه فوسفات باید بگیره. پس این گروه هایی که گفته چیه؟ گروه های چیه پس؟ گروه های غلطه دیگه. پس این گروه های غلطش میکنه. بریم به میگه عبور گازهای اودو و سودو از دیواره مورک‌های خونی و هوک‌ها به روش انتشار صورت میگیره. اصلا دقیقاً همین بود دیگه. اصلا میگفتیم آقا تنفس در انسان اونهایی که شش داشتن از طریق انتشار بین مورک‌ها که ساختار عنکبوت مانند دور هوک به وجود میارن و خود هوک که ساختار اسفنجی ششها رو به وجود میاره انجام میشه. پس به صحیح متن کتاب درسی جیم میگه در هر بخ از مجاری تنفسی که بافت پوششی فاقد موژک وجود دارد. آقا بافت پوششی فاقد موژک میتونیم دیواره مورک رو بگیریم، سر تا سر مسیر تنفسی مورک وجود داره. میتونیم ابتدای بینی رو بگیریم، بافت پوششی هست ولی مو داره، موژک دار نیست. بله میگه قطعا سلولای نوع دوم سورفکتان ترشح میکنن. آقا بده سه سوال دیگه. ما میگیم تو هاوک ها دو نوع یاخته که وجود داره، چه نوع یک چه نوع دو، هر دوتا موجک ندارن اما فقط نوع دو سوفکتان ترشح میکنه. این قطعا هر این سلوله، پس این غلطش میکنه. میگه در ساختار بافتی لوله گوارش همانند نای اولین لایه درون. خب تو لوله گوارش اولین لایه درون میشه چی؟ میشه مخاطش، بافت پوششی. نای اولین لایه درون میشه مخاط، که حالا بعضی از جاها موجک داره و بعضی جاها موجک نداره. میگه میتوانند حاوی سلول های پوششی موجکدار باشن. آقا دال چرا غلطه؟ دال چرا غلطه؟ دقت بکن در مخاط لوله گوارش ما سلول های پوششی موجکدار یافت نمیشه. تهش ریسپورزدار بود توی روده باریکمون، چی موجکدار نوشته؟ پس غلطه. دم همه اونایی گفتن گزینه یک سه مورد گرم، ولی حواست باشه آقا جون، الف غلط بودا، الف غلط بود. چرا گفتیم غلط بود؟ به خاطر اینکه گروه های فوسفات این هایه. آقا اونایی که 18 امتحان آزمون کانون دارین، خیلی از تستا حواستون باشه با این ها و هایه وجودش یا وجودش، این که جمع ببندش یا جمع نبندش کار دست با به بچه ها میده، حواست این قضیه باشه. پس شد گزینه یک، برو سوال دو، دمت گرم، برو سوال دو رو حل کن. برو ببینیم چه کسایی هم فصل دو رو خوب خوندن هم فصل سه رو واردن. آقا سوال فصل دو ترکیبی دادم، انقدر نگو سوال ترکیبی حل کن. بابا سوال ترکیبی من هر فصلی که دارم حل میکنم 20 تا سوال ترکیبیه. بیا این سوال دو ترکیبی حل کن ببینم چند چنده. برو بده بیاد. فاطمه میگه 4، معصومه میگه 4. جیم چرا غلط بود سوال قبلی؟ میگه فاقد موجک وجود داره، ما میگیم ابتدای بینیمون فاقد موجک بافت پوششیمون، اما سورفکتان ترشونه میکنه ابتدای بینی. 4 4 4 4 اوه چه خبر اینجا. بده بیاد 4 4 4 4 خوب پارسا میگه 3، سارا میگه 4، فاطمه میگه 4، قصاب میگه 4، نگار میگه 4، محمد میگه 4، ستایش میگه 4، حسین میگه 4، آنجل میگه 3. خب یه دو تا دو نفر 3 داشتیم دیگه. بده بیاد گزینه تو. سوال دو این، بده بیاد گزینه تو. بابا دمت گرم. سجاد میگه 3. پس جنگ بین 3 و 4. خب یه جنبندی حرفه‌ای بکنم از انواع روش‌های جذب برای بار چندم در کلاس‌های نکته و تست آخر. آقا ما گفتیم چندین روش جذب داریم برای مواد مختلف، اما هر کدوم از اینا میگه عبور آب از قشای نیمه تراوا به چه روشیه؟ میگیم به روش اسموزه. اسموز هم یه جور انتشار مولکول های آب. میگه ورود مونوگلیسیرید ها، یعنی اون تریگلیسیرید هایی که شکستن به سلول های پرز روده باریک ما، از طریق انتشاره. چرا؟ چون میتونه از بین فسفولیپیدهای قشای یاخته پرز ما عبور کنه. میگه ورود گلوکوز از سلول های پوششی روده به مایع بین سلولی، یعنی آقا از این یاخته ریزپرزدار ما بیاد وارد مایع بین سلولی بشه که بره تو مورگ خونی. اوکی، به چه روشی؟ میگیم انتشار. چه نوع انتشاری؟ بالاخره حالا تحصیل شده. اما جذب آهن از سلول های پوششی استوانه ای، آقا دقت کن، جذب آهن و کلسیوم به چه روشی بود؟
آهن و کلسیوم چندی تو پکیج هم نکتهشو گفتیم، اونا که فصل دو رو خوندن دیدن فیلمشو، ما گفتیم کلسیوم و آهن به روش انتقال فعال جذب میشن. مرسی مرسی مرسی. به روش انتقال فعال جذب میشن. این انتشار، این انتشار اسموز هم یه نوع انتشار حساب میشه. بعد گفتیم مکانیزم ورود O2 و خروج CO2 هم انتشاره، کدوم یکی مشابه نیست؟ خب معلوم انتقال فعال شبیه انتشار نیست دیگه، میشه گزینه 4. دمت گرم دمت گرم دمت گرم. این نکته کجا سپر؟ این از کتاب شما حذف شده، این از کتاب شما حذف شده سپر. این نکته از کتاب شما تو فصل دوتون جذب مواد حذف شده، برای همین شاید نتونی سوال جواب بدی. این واسه کنکور 1400 ها هستن. اما سوال بعدی، سوال 3 مشترک با همه، سوال کنکور 98 داخل. برو سوال کنکور 98 حل کن ببینم چند چند. سوال کنکور 98 سه رو میگه، میشه یه بار دیگه بگی؟ ما میگیم سه، ورود گلوکوز از سلولای پوششی روده به مایع بین سلولی به وسیله انتشار تسهیل شده است. انتشار دیگه. اینجا دارم چاق سلامتی میکنم با هم. بدو بدو تست حل کن. 4 داشتیم تا الان. حسام 4. آنجل میگه ممنونم. دوستان ما کلاسمون شروع شده، دوتا تست اولم حل کردیم، امیدوارم حالت خوب باشه. وارد کلاسمون شد، بچه‌ها دارن اینجا میترکونن، عقب نمونی. برو بریم، برو برو برو. خوب خوب خوب، 4 داریم، 4 داریم. بابا دارین چی میکنین؟ 4 4 4. خوب خوب خوب، بده بیاد بده بیاد بده بیاد. 4 همه 4. یه نفر این وسط سم داره. خب آقا بیام یه جنبندی بکنم درباره لایه‌های دستگاه تنفسی و درون نایشو با هم بررسی میکنیم. آقا دقت کن خوب، میگیم نای و مری با هم یه سطح مشترکی داشتن اگه تو شکل یادت بیاد، که میگفتیم نای از بیرون به داخل، بیرون یه لایه پیوندی داشت که مشترک میشد با مری، در زیر خودش بافت قزروفی مایچه‌ای داشت که قزروف سی شکل بود، اونم از نوع بافت پیوندی بود، آتش مورگونم داشت کار نداریم، عصبم داشت. در اون جایی که داشت با مری یکسان میشد، در اون نقطه که داشت با مری مرز مشترک ایجاد میکرد، اون بافت لایه بیرونی میومد میگیره، ولی مایچه صافی هم داشت، قزروفش هم تو تشکیل نشده بود. لایه زیرش میشه زیرمخاط. ما میگیم آقا زیرمخاط حاوی قدرت ترشحی بود، حاوی قدرت ترشحی بود. میگیم بله، میگیم این قدرت ترشحی ما مجرا دارن به مخاط نای، بافت پوششی استوان مژگدار نای. خب میگیم بله. خب بخونیم. میگه در انسان کدام مورد درباره لایه از ساختار بافتی دیواره نای که در تماس با لایه مخاط قرار دارد صادق نیست. چه لایه‌ای با در تماس با لایه مخاط؟ میگیم زیر مخاط. زیر مخاط آقا ما میگیم زیر مخاط هم رگ داره، هم یاخته عصبی داره، هم قده داره، هم همه چی داره. میگه تعداد قده ترشحی داره، بله. میگه داره رگ‌های خونی و اعصابه، بله. میگه به لایه قزروفی ماهیچه‌ای چسبیده، میگیم بله دیگه، زیر مخاط در اون ورش به قزروفی ماهیچه‌ای چسبیده. میگه یاخته های استوانی مژگدار داره. آقا این مال خود مخاطه، این مال خود مخاطه، نه زیر مخاط. برای زیر مخاط صادق نیستا، این مال خود مخاطه، برای همین میشد 4. دم اونایی که گفتن 4 گم، اونایی که گفتن 3 حواسشون نبوده، اونایی گفتن 3 اشتباه کردن، یه لحظه قفلت کردن. 4 گزینه را در سوالات مختلف بخوان برادر من. برو سوال بعدی یه چند جمله دیگه جواب بده، یه چند جمله دیگه. میخوام ببینم کی مشتیوار خونده، برای یه نکته بگم در حد بنز، یه نکته بگم که قطعا تو آزمون آبان ماه میبینی، قطعا در آزمون آبان ماه خواهیدی. برو برو سوال 3. آقا ما سوال 3 ایم، سوال 4 ایم. اونایی که تازه اومدن سر کلاس داریم سوال 4 حل میکنیم، به ما بپیوند. برو ادامه شو بده، برو ادامه بده. سوال 4، سوال 4. خب هنوز کسی که جوابی نتونسته بفرسته، هنوز کسی نفرستاده جوابی. خب خب تکتم میگه 1، بچه ها زیست چندم، زیست دهم، مختاران 1، جهانگرد 1. خب خب اوه اوه، سوال 4 از اون چالشی ها یا سوال 4 از اون چالشی ها یا از این تیپ جدید تسته، تازه 2 سالی مرسوم شده ولی هنوز زیاد سوال ازش تر نشد. 1 یا 2 تا؟ سارا میگه 2 تا. خب سپر میگه 2 تا. خب خب 2 داریم، 3 داریم، 2 داریم، 2 داریم. اوه اوه اوه،
مثل متن خود سوال یعنی چی الان؟ میگه اول این جمله رو بخون ببین اگه غلطه ببین چند تا غلطه، اگه درسته ببین چند تا درست. دو داریم، دو داریم، دو داریم، دو داریم، سه داریم، چهار داریم. خب حلش کنیم، حلش کنیم، حلش کنیم. اما سوال چهار چی میگه؟ میگه چند مورد از موارد زیر از نظر درست بودن یا نادرست بودن مشابه جمله زیر. آقا فوق العاده نکته مهمی میخوام بگم، چند تام نکته میخوام تو این سوال بگم. مداد دستته بذار زمین، فقط گوش کن. میگه همه فرایندهای یاخته ای را دروش مولکول های با مونومرهای آمینو اسیدی انجام میدهند. آقا مونومر آمینو اسیدی منظورش چیه؟ منظورش که آقا مولکول پروتئین باشه. میگه همه فرایندهای یاخته ای توسط پروتئین ها انجام میشن. متن کتاب یه دونه لغت گذاشته فوق العاده مهم، متن کتاب چی گفته؟ گفته آقا فرایندهای مختلف را اغلب پروتئین ها مثل آنزیم ها کمک میکنن، اغلب نه همه. این همه اینجا چی میگه؟ پس این جمله ما غلطه. پس بعد ببینیم چند تا از مواردی غلطه. میگه نفس کشیدن یکی از ویژگی های آشکار در همه جانوران است. این جمله درسته یا غلطه؟ اگه درسته یک، اگه غلطه دو. اگه درسته یک، اگه غلطه دو. آها که میخوای که تنفس داره، نفس کشیدن ازش. آها غلطه آقا، غلطه. در همه چیه؟ متن کتاب گفته در اغلب جانوران. این همه چی میگه اینجا؟ نفس کشیدن یه ویژگی آشکار در اغلب جانوران است. میری آزمون میبینی اغلب جانوران. ب میگه در آخرین انشابات نایجک. آقا یه بار واسه همیشه ساختاره مسیر اون از نای تا نایجک های انتهای نایجک مبادله برات میخوام بگم، خوب گوش کن. آقا نگاه کن، ما میگیم مسیر تنفسی ما از بینی شروع میشه تا انتهای حبابک ها. خب اوکی، میگیم در ابتدای بینی پوستی با دیواره نازک داریم که یه سری مو داره، پرز داره. این موها چیکار میکنن؟ میگه هوا رو به دام میاندازن، مواد رو به دام میاندازن، که این مواد میتونه چی باشه؟ هم مرده باشه هم زنده. زنده مثل انواع میکروبا و باکتریا، مرده مثل گرد و غبار و دودهای آلاینده. بعدش تو همون بینی ما مخاط مجکدار شروع میشه. تا کجا ادامه پیدا میکنه؟ تا شروع حبابک، یعنی در تمام نایجک تا شروع حبابک، یعنی در نایجک مبادله ای هم ما داریم. حبابک شروع شد، مجک داره تمام میشه. قضروف چی؟ میگه آقا جون قضروف ما از نای شروع میشه، قضروف سی شکل تا نایجک. آقا کلمه نایجک رو شنیدی؟ بدان که قضروف از اونجا به بعد وجود نداره. خب پس من اینجا این نکته بنویسم. میگم آقا دقت کن، هر جا که قضروف وجود داشته باشه، یعنی از کجا تا کجا؟ یعنی از نای تا نایجک، قطعا میتونیم بگیم بافت پوششی مژکدار هم وجود داره. اما اگر بگه هر جایی که بافت پوششی مژکدار وجود داره قضروف هم وجود داره، برعکس غلطه ها. چرا؟ مثلا میگیم آقا جون در نایجک مبادله ما بافت پوششی استوانه مژکدار وجود داره اما قضروف نداریم. میگه در آخرین انشعاب نایجک، یعنی نایجک مبادله‌ای، در بخش حادی اگر باشه که میشه نایجک انتهای ما، مخاط مجکدار به پایان میرسه. میگه در آخرین انشعاب نایجک در بخش حادی مخاط مجکدار به پایان میرسه. عجب جمله گفت آقا، این سوال عجب جمله گفت. به غلطی دیگه، طبق این چیزایی که گفتم دیگه. گفتم آقا تو نایجک مبادله‌ای هم تا شروع اون حبابکش ما بافته پوشی و استوانه مژکدار داریم، پس غلطه. چی میگه به پایان میرسه؟ نه به پایان نمیرسه. اما اینجا حتما قضروف نداره. جیم مرسی. میگه گروهی از یاخته های دیواره حبابک، یعنی یا یکا یا دوا. میگه باکتری و ذرات گرد و غباری را که از مخاط مژکدار گریخته اند نابود میکند. این جمله درسته یا درست نیست؟ این جمله درست یا درست نیست؟ اونایی که هستن تازه اومدن درست یا درست نیست؟ خیلی ها میگن درسته، خیلی ها میگن درسته. خوب اوه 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 مرسی نگار، مرسی نگار، شاگرد خودمونن. آقا جون سوال چهار جیمش هم غلطه. این خصوصیت کی بود؟ ماکروفاژ مستقر در حبابک.
جزء یاختای هوابک نبود که، یاختای هوابک یا یاختای نوع یک بود یا یاختای نوع دو، ولی ماکروفاژ اونجا حضور داشت، جزء یاختای هوابک نبود که. اگر میگفت یاخته هایی که در هوابک هستن وجود دارن، بله ماکروفاژ بود و میگرفتیم، اما داره تاکید میکنه یاخته های دیواره هوابک، داره تاکید میکنه مال خود دیواره. اما داد میگه مخاط مجکدار با پایان یافتن پوست نازک در بینی شروع میشه، بله میگه آغاز میشود که تا قسمتی از بخش مبادله دستگاه تنفس هم ادامه مییابد. طبق همین نکات جنبندی گفتیم به راحتی یکی از سخت ترین تستای قلمچی حل کرد. ماکروفاژ همه جا قرار نداره، داره اما جزء دیوارمون نیست. این داره میگه خود دیواره هوابک. دمت گرم، میشه گزینه 3 الف ب و جیم غلط. به خدا میری سر جلسه آزمون همین حرفا رو میبینی ها. من فقط لحظه شماری میکنم آزمون 18 ام قلمچی و آزمون 25 ام گزینه 2 برگزار بشه، بیام این تستا رو یکی یکی با ویدیوهای همین تست آخر رو مقایسه کنم. مطمئنم که دیگه اصلا لحظه شماری میکنه واسه این کلاس. اما بریم تست بعدی. بسم الله، دوباره ببینیم ساختار دیواره نایو کی خوب بلده. بیا تو، برو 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 سوال 5، سوال 5، سوال 5 حل کن. بدو بدو بریم سوال 5. امروز میخوام 20 تا تست بزنم در حد بنز، 20 تا تست برات امروز حل میکنم. با همین 20 تا تو قشنگ میتونیم اگه از کنکور سوال اومد. معصومه میگه 3، عزیزی میگه 2، عزیزی فکر کنم سپر میگه 3. خب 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 هستی میگه 3، فاطمه میگه 3، ستایش میگه 3، زینب میگه 3. بابا چه خبره دیگه دیگه دیگه، بده بیاد، خواب نباش خواب نباش. ملیکا میگه 3، نگار میگه 3، آنجل میگه 3. خب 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 کی میخواد بیاد این تست رو با هم حل کنیم؟ کی میخواد بیاد این تست رو با من حل کنیم؟ صداشو بس کنم. هر کی میخواد این تست رو بیاد با من حل کنه دستشو بیاره بالا که صداشو بس کنم. خودم انتخاب کنم؟ یعنی واقعا کسی از این همه آدمی که اینجا وجود داره کسی نمیتونه بیاد با من این تست رو حل کنیم؟ نه گفتن 3، خیلی گفتین 3 که. یکی دستشو بیاره بالا صداشو بس کنیم. آخ آخ آخ. مختاران 2. حسام یا الله. حسام بس شد. آقا همین حسامو بس کنیم و باش حل کنیم این تست. آره آره حسام صافی. شعبانی میگه 4، محمد امین معینی میگه 2، فائزه میگه 3. سلام چاکرم، چطوری؟ چطوری اسام؟ چطوری اسام؟ خوبم. خب دمت گرم، بریم سوال حل کنیم. میگه چند تا به درستی کم به درستی کم، یکم صدا گوشی تو کم کن. مرسی مرسی. الان که میگه در ساختار دیواره نای، خب ما یه نای بکشیم لایه خارجی اسمش چیه اسام؟ لایه خارجی پیوندی بود دیگه، لایه بیرونی بود که جنسش هم از بافت پیوندی بود. زیرش چی داشتیم؟ زیرش چی داشتیم؟ قزروفی مایچه‌ای. قزروفی مایچه‌ای. قزروفی مایچه‌ای. عصب داشت؟ عصب داشت. بله همه لایه ها عصب داشت. آفرین، همه لایه ها عصب دارن آقا، همه لایه ها رگ دارن. زیرش چی داشتیم؟ زیرش چی داشتیم؟ زیرش زیر مخاط بشه. زیر مخاط، زیر مخاط یه سری چیز هم داشت. قده داشت. قده داشت. لایه داخلی چیه؟ لایه داخلی چیه؟ مخاط. مخاط. میگه الف. میگه الف. یاخته هایی با فضای بین یاخته اندک. یعنی چی؟ یعنی چی؟ کدوم بافت؟ کدوم بافت؟ بافت پوشش. مرسی، بافت پوشش. مرسی، بافت پوشش. میگه مانع بسته شدن مجرای عبوری هوا میشود. درسته غلط؟ درسته غلط. نمیدونم چرا نمیدونی؟ خب گوش کن، خوب گوش کن بچه‌ها. پیوندیه. آها آقا این خصوصیتی که یکم اگه هنس فری بذاری صدات بهتر میشه چون صدات میپیچه تو کلاس. نداری الان؟ نداری الان. خب صدامو میپیچه این دیگه. ولی خب حسام جان صدا تو قد میکنم، من خودم حلش کنم چون صدامو میپیچه. خب آقا نشد دیگه، گوش کن. آقا این کسی که میگه مانع بسته شدن مجاری هوایی میشه کی میدونه چیه؟ کدوم بافته؟ کدوم بافته؟ تایپ کن تایپ کن تایپ کن تایپ کن ببینم تایپ کن. مرسی سپه، مرسی سپه، مرسی سجاد، مرسی محمد، مرسی بقیه بقیه. تایپ کن. قزروفه دقیقاً. قزروف نوعی بافت پیوندیه. این مال بافت پوششی بود، این مال بافت پیوندیه. خب معلومه غلطه. صدا بسته؟ خب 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 بریم ادامش، بریم ادامش، بریم ادامش. کامنت ها میشه بیاریم. گفته آقا غضروفه، اما این یاخته های پوششی، یاخته های پوششی
همچه خاصیت نداشتن که. به میگه همانند ساختار مری در دومین لایه از بیرون. آقا دومین لایه بیرون از مری چی بود؟ ما گفتیم لایه مایچه طولی حلقوی، حالا تو معده مورب هم میتونست باشه. بله میگه مایچه صاف مشاهده میشه. بله دومین لایه از بیرون هم قذوفی مایچه بود، مایچه دیده میشه. بله صحیح. میگه شبکه رشته‌های پروتئینی و گلیکوپروتئینی در ساختار دیواره اینا پیدا میشه. آقا شبکه رشته‌های پروتئینی و گلیکوپروتئینی که تو کنکور 99 هم اسمش اومده، منظورش چیه؟ منظورش چیه؟ تایپ کن. مرسی سپر، مرسی. تایپ. نه فایز، نه پیوندی نیست. مرسی حبیبی، مرسی اسام صافیان. قشای پایه، منظورش قشای پایه است. میگه آقا جون در ساختار دیواره نای قشای پایه یافت میشه. خب معلومه که یافت میشه بابا. این مخاطمه مگه بافت پوششی نیست؟ میگیم چرا؟ میگم آقا جون بافت پوششی خاصیتش هم اینی که قشای پایه داره. قشای پایه دوتا کار میکرد. اولا یاخت‌های خود بافت پوششی رو کنار هم نگه می‌داشت. دوما بافت پوششی و بافت پیوندی زیرینش در اکثر نقاط وصل می‌کرد. پس این صحیح. میگه در دیواره اینای ممکن نیست یاخته‌های دو نوع بافت متعلق به یک نوع بافت اصلی در تماس مستقیم با یکدیگر باشد. آقا نگاه کن جیم داره چی میگه. آقا سوال 5 جیمو نگاه کن داره چی میگه. دال نگاه کن داره چی میگه. آقا دال میگه که نگاه کن، میگه ممکن نیست یاخته‌های دو نوع بافت متعلق به یک نوع بافت اصلی در تماس مستقیم با یکدیگر باشه. آقا مگه لایه بیرونی پیوندی نبود؟ میگیم چرا. میگه مگه لایه زیریش قذروفی مایچه‌ای نیست؟ قذروف هم پیوندیه دیگه. خب الان مگه پیوندی با پیوندی در ارتباط نیست؟ میگیم چرا. میگه پس چرا گفته که ممکن نیست در ارتباط مستقیم باشه؟ الان که ممکن شد در ارتباط مستقیم باشه. پس این غلطه. پیوندی لایه بیرونی و لایه یکی مونده به بیرون. دال واف میگه لایه مایچه‌ای مری و لایه مایچه‌ای نای توسط لایه پیوندی از هم جدا میشن. میگیم بله اون لایه بیرونی که اینجا وجود داره قرار میگیره اینجا، بافت مایچه‌ای ما هم که همین آبی است. بعد در اون ورش که مری باشه بافت مایچه‌ای ما اینجا قرار گرفته، طول حلقوی ها یه لایه پیوندی وسطشون کشیده شده. خب میگیم بله. میگه پس جدا میشه. میگیم بله صحیحه. چند تاش صحیح شد؟ ب و جیم و واف میشه 3 مورد. دم اونایی گفتن سه گم. آقا از اینجا میخوام استارت بزنم شروع کنم به جایزه دادن. بسم الله. حاضری؟ برو سوال 6. به نفرات اول جایزه میدم. خب گزینه 2 1 2 1 2. خب ببینیم جایزه رو شروع کردیم. 1 2. خب بگو دیگه چی؟ جوانگر 14 که نداریم، 1 یا 4. محمد مختاران 2 2. شعبانی. آه صفایی نفر دوم. شعبانی. نفر اول شعبانی درست جواب داد. آقا سوال 6 گزینه 3 پاسخه. شعبانی تو تلگرام بهم پیام بده. کلتو دریافت کن. اما سوال 6 میگه کدام گزینه به نادرستی عبارت تکمیل شده؟ یعنی غلطه. میگه همزمان با باریکتر شدن نایجک ها میزان قذروف نیز کاهش پیدا میکنه. اصلا نایجک مگه قذروفی داره که بخواد کاهش پیدا کنه؟ نه غلط. اونایی گفتن 1 تو دام همیچین تستی افتادین ها، مگه اصلا نایجک قذروف داره که کاهش پیدا کنه؟ گفته کدوم درسته؟ میگه در لایه مخاطی دیواره نای رگ‌های خونی و اعصاب وجود دارن. آقا در لایه مخاطی دیواره نای، اونایی که گفتین گزینه 2، لایه زیر مخاطی مایه که رگ خونی و اعصاب همزمان داره مشاهده میشه و به اون مخاط نای ما داره خون رسانی میکنه، نه لایه خود مخاط، لایه زیر مخاط. بله در دستگاه گوارش، در ساختار روده باریک، در همه لایه‌ها اعصاب وجود داره. نورون وجود داره. اعصاب که داره میگه آها، نه در صدسه لوله گوارشمون داریم. سپر دقت کن. نگاه کن گفته اعصاب، رگ‌های خونی و اعصاب یعنی یاخت‌های عصبی
که به هم در اتصال هستن، ما میگیم در لایه زیر مخاطی به طور قطع به یقین وجود داره. رگ همه جا هست، رگ همه جا نیست. منظور اینه که آقا مثلا تو مخاط پیدا نمی‌کنیم. ناگهان در ساختار روده باریک میتونیم به 100% اعمال کنیم، بگیم بله وجود داره. چرا؟ چون توی پرز ما گسترش یافته اون رگ‌های خونیمون که تو جذبم نقش دارن. اما در زیر مخاط، در زیر مخاط ما میتونیم 100% بگیم رگ خونی اعصاب وجود داره. اما این داره در لایه مخاطی بررسی میکنه، مخاط نای طبق شکل کتاب درسی ما تا زیر مخاط 100% وجود داره. اما گزینه سه میگه سطح داخلی نای همانند سطح داخلی مری دارای سطح ناصافه. برو شکل کتاب درسی و تو رو به خدا مثل مرد بخون. سوال کتاب، متن کتاب درسی شکل رو برو نگاه کن. ما میبینیم آقا جون سطح مری ما داخلیش یعنی لایه مخاطیش ناصافه، اما نای هم ناصافه. چرا میگیم ناصافه؟ برو شکل کتاب رو نگاه کن، میبینی به صورت ناصافی کشیدش. چرا؟ میگم آقا جون یاخته های مخاط مجگدار ما اونجا وجود داره، اصلا این مخاط مجگدار باعث ناصافیش میشه همینطوری. آیا هر یاخته ای که در دیواره نای در مخاط وجود داره مجگدار؟ میگیم نه، یاخته های مجگدار در کنار بدن مجگ ها میتونه قرار بگیره. پس گزینه 3 درسته دیگه، ناصاف هر دو. گزینه 3 جوابمونه. اما 4 میگه دیواره پشتی نای همانند دیواره جلویی آن در لایه میانی خود سلول مایچه‌ای دارد. اینم غلطه، کسی نگفت 4. اما دلیل غلط بودنش چیه؟ آقا نگاه کن، من این نایو بکشم این همون لایه قزروفی مایچه‌ایشه. میگه اگر از جلو نگاه بکنی و از پشت نگاه بکنی در هر حالت در لایه میانی خود سلول مایچه‌ای داره، یاخته های مایچه ای داره. داره درباره دیوارش صحبت میکنه. میگیم آقا از جلو که این یارو رو نگاه کنی، قزروف سی شکل اینطوری گرفته. وقتی قزروف سی شکل هست اونجا مایچه نیست، مایچه این پشت تشکیل شده، این پشت. پس در هر دو سطحش یاخته مایچه ای نمیبینم، برای همین غلطه. گزینه 1 میگیم آقا جون نایجک اصلا قزروف نداره که بخواد کاهش پیدا کنه، اون یه نفری که گزینه 3 نفر اول زده بود گفتم من پیام بده تو تلگرام پیام بده. اما سوال بعدی میخوام درباره تشریح ساختار دیواره نای یه گوسفند صحبت کنیم. آقا هر وقت گفتم گزینه رو بفرست، هر وقت گفتم سوال حل کردی در ثانیه بفرست دیگه، ببینیم کی میفرسته. برو سوال هفت. گفتم هر وقت گفتم بفرست، چرا فرستادی؟ 3 2 1. خب نفر اولی گفته بود، دور میشه بیاریم یکم میشه بریم بالا، اینو یکم بالا یکم بالاتر. خب نفر اولی گفته 2. خانم حبیبی بودن بازم. جهانگر اونا زودتر فرستاده بودن. جهانگر تلگرام بهم پیام بده. جهانگر آقا سوال 7 میشه 2. اما چرا گوش کن خوب. میگه در ارتباط با تشریح شش گوسفند میتوان مشاهده کرد که نایجه ها برخلاف نای میتوانند قزروف هایی با خاصیت کشسانی داشته باشند. اما چرا گزینه یک غلطه؟ آقا ما میگیم اصلا کلا قزروف کشسانه دیگه، اصلا قزروف انعطاف پذیر و کشسانه. چی گفته برخلاف؟ همانند بعد میگفت. چرا گفته برخلاف؟ همانم بعد میگفت. 2 میگه نایجه ها برخلاف نای میتوانن قزروف هایی به صورت حلقه کامل داشته باشن. بچه سوال 7 گزینه 2ش اگر دقت بکنی ما میگیم آقا جون قزروف های نایجه های ما، قزروف هایی که تو نایجه های ما داره در ابتدا حلقوی کامله، سپس قطعه قطعه میشه و قزروف های سی شکل میشن. نگاه کن من دارم این سوال از کجا حل میکنم؟ توی تشریح گوسفند دارم درباره انسان صحبت نمیکنم. توی گوسفند اگر دقت بکنی ابتدای نایجه ها قزروفامون به صورت کامله و هر چی به سمت پایین تر میریم بعد شروع میکنه به سی شکلیش کمتر و کمتر شدن به تا به نایجه ها تموم بشه. از گزینه 2 جواب.
سه، میگه همانند در هر تکه از برش شش داشته باشن. میگیم نه آقا جون. میگه قضروف های در هر تکه از برش شش داشته. مثلا ما شش از جای حبابکش بکنیم، آیا قضروف داره؟ میگیم نه. میگه همانند نای میتوانن قضروف های در بین لایه های مخاط و زیر مخاط قرار داشته باشن. آقا قضروف های ما در لایه قضروف مایچه‌ایه، یعنی بین لایه بیرونی و لایه زیر مخاطی این وسط قضروف مایچه‌ای وجود داره، نه بین زیر مخاطی و مخاطی. برای این غلطه. اونایی گفتن گزینه دو، اون نفر اولی گفت گزینه دو. تلگرام بهم پیام بده، تلگرام بهم پیام بده. آقا سوال هر وقت اعلام کردم گزینه رو بفرستین، هر وقت اعلام کردم که بچه‌ها حقشون ضایع نشه. پس این سوال شو گزینه دو، حتما حتما تو آزمون می‌بینی، حتما حتما تو آزمون‌های مختلف می‌بینی. اما سوال بعدی، سال بعدی، سال 8، خیلی سال ساده، میخوام ببینم فرق نایجک و بابک رو میدونی؟ هر وقت گفتم گزینه تو بفرست، هر وقت گفتم گزینه تو بفرست. هر وقت گفتم گزینه تو بفرست. اونایی که تا اینجا از کلاس انرژی گرفتن و نکته یاد گرفتن یه عدد 6 بفرستن، من بدونم چه خبره سر کلاسمون. 6 گفتم بفرست، کیو گزینه رو بفرستی 6. مرسی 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 مرسی. اما بریم سراغ سوال. باشه فرصت میدم تا 20 میشمونم، بعدش پاسخو بفرستین. 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 و 1. اوه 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 چه خبره بابا، چه خبر. یکم بریم بالا، نم نفر اول کیه؟ نفر یکم بعد اون شیشامون. ها همینجا میشه یکم بازی. خب کیه اینجا؟ معصومه فرزانه. معصومه فرزانه نفر اول درست جواب داده. آنجل بدشانسی آورد، آنجل بدشانسی آورد. هم گفتین سه فرزانه. آره دیگه همینه دیگه. نه نه حواسم بود، حواسم بود، حواسم بود. خب اما سوال هشت، اما سوال هشت، سوال هشت ببینیم چی میکنه. میگه در انسان نایجک حبوبک، میگه همانند فاقد قضروفه. میگه نایجک همانند حبوبک فاقد قضروفه. بله دیگه، ما گفتیم کلمه نایجک و شنیدی یعنی دیگه قضروف نداریم برادر من، قضروف نداریم. حبابک هم بعد نایجکه، قضروفش کجا بود؟ میگه همانند دارای مخاط مجکدار است. حبابک مخاط مجکدار نداره، یاختای پوششی نوع 1 و 2 داره، مجکش کجا بوده؟ میگه برخلاف ماده مخاطی ترشح نمی کنند. بابا میگه برخلاف ماده مخاطی ترشح نمی کنند. اصلا نایجک های ما یاخته هایی داره که ماده مخاطی ترشح بکنه. نایجک پر مخاط مجکدار، ماده مخاطی ترشح میکنه. چی گفت نمیکنه؟ سپرم میگه من ثابت میکنم دال درست. میگه نایجک برخلاف حبابک واجد قشای پای است. برخلاف حبابک واجد قشای پای است. نایجک های ما میگم غلط، هر دو قشای پای داره. حبابک که اصلا تابلو بافت پوششی قشای پای داره، اما نایجک های ما چرا قشای پایه دارن؟ آقا واجد یعنی دارد، واجد یعنی دارد. فاقد اگه میگفت ولی غلط بود، این گفته برخلاف واجده، مگه میشه نداشته باشه؟ نایجک های ما، نایجک های ما مگه ساختار ندارن؟ مگه مخاط مجکدار ندارن؟ پوششی مخاط مجکدار مگه ندارن؟ میگیم چرا؟ خب مگه بافت پوششی نیست؟ میگیم چرا؟ خب وقتی بافت پوششی یعنی قشای پایه داره دیگه. گفته واجده، گفته واجده. دمت گرم، دمت گرم سپه. میشه چند تاش؟ میشه گزینه 4 یه موردش درسته، میشه گزینه 4 یه موردش درسته. اونی که برد بهم پیام بده، تلگرام بهم پیام بده. اما بریم تست بعدی، تست شماره پایمون، تست شماره 9. آقا اگه تست رو فهمیدی عدد 7 بفرست، 7. اگه این تست رو فهمیدی 7 7 7 نگفتم آقا جواب بفرست، 7 7 بده بیاد، بده بیاد، بده بیاد. مرسی مرسی مرسی، دمت گرم، دمت گرم، دمت گرم، دمت گرم. برو سوال 9 فکر کن، 9 فکر کن، 9 فکر کن. هر وقت
از 3 تا 1 شمردم 1 گفتم بعد جواب بفرست که حق کسی ضایع نشه. اما سوال 9 فکر کن، سوال 9 فکر کن، سوال 9 فکر کن. سال ده هم کنکور سال 92 سال ده مورد 4 چیه؟ الان بهت میگم دقیقا رو شکل اینجا بذار نگاه کنم. خب مورد 4مون، مورد 4مون یاخته 92 یاخته 92 یاخته 92 سه دو هنوز یک رو نگفتم چرا سه رو فرستاد؟ سه دو یک پوف سه یک سه یک سه یک میشه برین لحظه بالا شرمندم این چیز لمسیش اگه فعال بشه یک یکم میشه بدونیم بالا ببینیم کی نفر اول سه رو گفت. خب اینا که حساب نیستن اینا هست. نه نه خیلی رفتم بالا کمیم پایین کمیم پایین. آنجل نه بعد جهانگر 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 بعد از اینکه یکو گفتم جهانگر آره دیدم بله موین دیدم جهانگر بعد از یکم فرستم جهانگر بهم پیام بده. اما یکی یکی نامگذاری کنیم. آقا یک چیه؟ یک چیه؟ آقا یک میگی مویرگه، یک مویرگه. دو چیه؟ دو چیه؟ دو چیه؟ دو یاخته سنگ فرشی نوع اوله. دوم دومون چی آقا؟ دو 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 ماکروفاجه. سه یاخته نوع یکه. چهار نخ... یاخته نوع دو نخته دو. چقدر توته آقا؟ چقدر توته آقا؟ میگه یاخته میگه کدوم باره سعیه؟ گوش کن دیگه گوش کن گوش کن گوش کن گوش کن فولادی زود جواب دادی هنوز نگفته بودم جواب دادی گوش کن. میگه یاخته دو درون مورگ‌های دیوار هوبر قرار داره. آقا میگه ماکروفاژ‌ها داخل مورگن. آقا ماکروفاژ‌ها حاصل دیابس و تغییرات مونوسیت‌های خون در بافتن. ماکروفاژ تو خون دیده نمیشه، نباید باشه. ماکروفاژ مخصوص بافته. چه بافه درون مورگ؟ میگه شماره یک یا مورگ فاقد غشای پایه است. بابا مورگ ما جنسش بافته پوششه، میشه غشای پایه نداشته باشه؟ میگیم نه، داره قطعا. میگه یاخته 3 یا نوع 1 در سطح مجاور هوا توسط لایه نازکی از آب پوشیده شده. در سطح مجاور هوا یعنی داخلش. میگه با لایه آب پوشیده شده. میگیم بله دقیقاً که بعدن آقای نوع 2 سورفکتان ترشح میکرد باعث میشه کشش سطحی آب کاهش پیدا کنه. ما میگیم یاخته های نوع 1 یاخته هایی هستن که تعدادشون نسبت به یاخته های نوع 2 بیشتر هم هست. میگیم بله. میگه یاخته 4 با ترشح نوع ماده با افزایش نیروی کشش سطحی مایع باعث باز شدن حبک ها میشود. آقا ما گفتیم یاخته نوع 2 سورفکتانت ترشح میکنه، سورفکتانت هم باعث کاهش کشش سطحی آب میشه. کاهش کشش سطحی آب نه افزایش. خب حالا من یه سوال دارم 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 گوش کن. آقا آیا انتشار گازها از یاخته نوع اول انجام میشه یا یاخته نوع دوم فقط انجام میشه یا از هر دوتاش؟ آیا انتشار گاز بین دیوار هوک و مویرگ آیا بین یاخته های نوع یک یا نوع دو یا از هر دوتا انتشار گاز انجام میشه؟ نوع یک اون تعداد زیاد بزرگا بودن، نوع دو اون سبزا بودن که تعدادشون کمتر بود سورفکتان ترشح میکردن. سوالم اینه آیا انتشار گازها از یاخته نوع یک یا یاخته نوع دو یا هر دو؟ یک داریم، دو اصلا نداریم، هر دو هم داریم. خب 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 رضایان مرسی، فولادی مرسی، حدیث مرسی. آها آقا نکته اینجا برات می‌نویسم، این به احتمال خیلی زیاد خواهید دیدش. اینجا نیا کن نکته. میگیم انتشار گاز ها از هر دو نوع یاخته حبابک انجام می شود. دوباره میخوام
دوباره میخوام سوال کنم. سوال بعدی اینو تا اینجا فهمیدی؟ سوال بعدی خوب گوش کن. سوال دومم اینه، آیا ما در بدن انسان یاخته پیدا میکنیم که غلظت اکسیژن درونش از مویرگ اطرافش بیشتر باشه؟ آیا، دوباره میگم آیا در انسان یاخته پیدا میکنیم که غلظت اکسیژن داخل اون یاخته از مویرگ اطرافش بیشتر باشه؟ فائزه میگه پیدا میکنیم، سارا میگه پیدا نمیکنیم، خیلی ها میگن پیدا میکنیم، خیلی ها پیدا میکنیم. آها آقا معلومه که پیدا میکنیم. کجا؟ میگم آقا جون کجا؟ الان بهت میگم. اینجا رو خوب نگاه کن. میگم آقا جون این یاخته فکر کن نوع اول حبابکه، قرار گاز بیاد انتشار کنه تو این مویرگی که به صورت سیاه رگ خون تیره داخلشه. قطعا غلظت اکسیژن این از این مویرگمون بیشتره که انتشار میکنه در جهت شیب غلظتش داخل مویرگ. قطعا همیشه یاخته پیدا میکنیم، یاخته نوع اول حبابک ما قطعا غلظت اکسیژن توش از مویرگ اطرافش بیشتره که در جهت شیب غلظت اکسیژن میره واردش میشه. دمت گرم. اما اونهایی که مدعی هستن در این که میتوانن سوالات تحلیلی و پزشکی تو رو خوب حل کنن، اونهایی که میتونن این سوالا رو خوب حل کنن، به من بگو سوال 10 چند میشه؟ هر وقت گفتم زود بفرستی حساب نیستا. سوال 10 فکر کن روش. سوال کنکور 92 هم بوده، از این سوالای تیپ پزشکی. یک دقیقه روش فکر کن. یه جنبندی مشی تو هم بهت بگم بریش کنی. اونایی که امسال کنکور دادن، آقا تست سوال کن. خب. هر وقت گفتم الان من اصلا چشام بستم نمیبینم چی دارین میگین. بریم برای شمارش از 10 تا 1. 10 اگه 1 هنوز نگفتم بفرسته آقا حساب نمی کنم. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 و 1. پف پف بابا چه میکنن این بازی کن. یک همیشه بریم بالا بزنم نه نفر اول کی درست گفته یه مقدار دیگه یعنی خوبه همینجا. یک معصوم فرزانه دوباره. فرزانه نفر اول دوباره پاسخ صحیح فرستاد. فرزانه فکر کنم بار دومه این توی این بازی. اما خوب گوش کنید، درباره یه جنبندی بگم درباره حمل گازهای تنفسی. آقا من یه جدول مهم همیشه واسه بچه‌ها سر کلاس میکشم، واسه شما هم اینجا میکشم، خوب یادش بگیر. ببینین جدول ما چیست، جدول ما رو نگاه کن چیه. ما میگیم یه جدول حمل گازهای تنفسی داریم که از کتاب دهم پارسال و امسال یک نفر چند تا جایزه میگیره، یک نفر چند تا نمیتونه جایزه بگیره. تو دوم گفتی، سفرم البته برنده شد، نفر دوم گفت. خب اشکال نداره، جا به جاش میکن. یه جدول میکشم مخصوص کنکور 1400 هست، بخش دومش مخصوص هم هست، درباره حمل گازهای تنفسی. اینجا مولکول اکسیژن، اینجا مولکول CO2، اینجا مولکول CO2. ما میگیم تو حمل گاز اکسیژن خوناب 3% اکسیژن رو جابجا میکنه، 7% CO2 رو. در هر صورت چه O2 چه CO2 در آب کم محلولن، اما CO2 از O2 میزان حلالیتش بیشتر. اما توسط هموگلوبین گلبول قرمز میگیم 97% اکسیژن توسط گلبول قرمز جابجا میشه، پس این 100%ش پرش. اما CO2 میگیم آقا فقط 23% توسط خود هموگلوبین جابجا میشه، بقیه‌اش چی میشه؟ آقا یه دونه گلبول قرمزه، میخوام ببینم 70% باقی مونده، اینم هموگلوبینه، میخوام ببینم 70% باقی مونده گلبول قرمز ما چطوری CO2 رو جابجا میکنه. میگم آقا CO2 میاد وارد گلبول قرمز میشه، یه آنزیمی داریم به نام انیدراز کربونیک CO2 رو با آب ترکیب میکنه، آنزیم انیدراز کربونیک به ما اسید کربونیک میده H2SO3. این H2SO3 ما چون که اسید ناپایدار سریعا میشکنه به چی؟ به H مثبت
و H3O3 منفی یا بیکربنات، که این H3O3 منفی از گلبول قرمز خارج میشه وقتی رسید ته خون به ششها، اونجا CO2 جدا میشه دفع میشه و حالا بقیه مسئول. این H مثبت چی میشه؟ میگیم میره به هموگلوبین میچسبه. آقا پس این H3O3 ما عملا اگر آنیدراز کربونیک نباشه این مسیر ما تکمیل نمیشه دیگه، چون آنیدراز کربونیک کارش این بود که بیاد CO2 رو با H2O ترکیب کنه. حالا من ببینم، آقا ولش کن دیگه، سوال گوش کن، درباره اون چیز بحث نکن، من از اون کار فقط میخوام که هیجان کلاسمون باشه دیگه، قرار نیست شما با هم دعوا کنیم. میگه با فرض اینکه به انسانی مهار کننده آنیدراز کربونیک تزریق شود، یعنی CO2 رو با H2O جمع نکنه، یعنی H2CO3 تولید نکنه، یعنی H2CO3 نشکنه به H مثبت H3O3 منفی، یعنی H3O3 منفی وارد خوناب نشه، خب ببینیم چی میگه. میگه تزریق شود تولید CO2 بافتا افزایش میابد. آقا آنیدراز کربونیک گلبول قرمز بود، وقتی CO2 ما دفع نشه خب بعد تولیدش کم بشه، چی افزایش میابد؟ میگه ظرفیت حمل O2 در خون افزایش میابد. آقا ظرفیت حمل O2 در خون ما 97% توسط هموگلوبین بود، 3% توسط خود خوناب بود و اصلا آنیدراز کربونیک به اکسیژن کاری نداشت. رد. میگه فشار CO2 سیاه رگ‌هایش کاهش می‌یابد. آقا فشار CO2 وقتی CO2 دفع نشه، وقتی CO2 دفع نشه، پس قطعاً میتوان گفت که فشار CO2 سیاه رگ‌هایش افزایش می‌یابد. اما H3O3 منفی خونش کاهش می‌یابد. آقا من گفتم وقتی آنزیم آنیدراز کربونیک نباشه، اون مسیر H2CO3 نشکنه با H مثبت H3O3 منفی، پس H3O3 منفی کمتری وارد خوناب ما میشه. پس یعنی H3O3 خونش کم میشه، کاهش پیدا میکنه. دقیقاً. انشالله در کنکور 1400 از این سوال ببینیم. انشالله در کنکور 1400 از این سوال خواهیم دید. اما این پایان نیمه اول فصل دهم، فصل 3 دهم بود. انشاءالله جلسات بازم تست میزنیم. اما بریم وارد کتاب 11 بشیم. یه 2-3 تا تست هم از کتاب 11 آوردم که بچه‌ای که 11 هم هستن بی قضا بی قضای درسی از اینجا نرن. اما بریم سوال 11. سوال 11. سوال 11. برو سوال 11 ببینم چیکار می‌کنیم. سوال 11 ببینیم کی چند چنده. خب بفرستین، آره بفرستین. بفرستین. 0 3 3 1 3 1 3. خب 3 داریم، 1 داریم، 3 داریم، 1 داریم. خب دیگه 3 داریم، 1 داریم. خب اما سوال 11. مرسی مرسی مرسی، دمتون گرم. بچه‌ها ماشاءالله از همه جا هستن دیگه، از مفتا هستن، از شهر دیگه هم داریم. اما سوال 11 میگه در ماده سفید دستگاه عصبی مرکزی. آقا در ماده سفید دستگاه عصبی مرکزی چه چیزهایی می‌بینیم؟ میگیم نورون‌های از شهریار هم هستن، بله اسفه. میگیم که هم نورون رابط میبینم، هم نورون حسی میبینم، هم نورون حرکتی میبینم. وقتی ماده سفید هم هست، یعنی یاخته پشتیبان میلین هم میبینم. میگه هسته یاخته دیده نمیشه، پس این یاخته پشتیبان ما که اونجا حضور داره هسته نداره؟ داره. کی گفته دیده نمیشه؟ میگه هدایت پیام عصبی دیده نمیشه، با پر نورونه میشه هدایت نکنه. میگه سیناپس بین جسم یاخته نورون حسی و رابط دیده نمیشه. بابا دیده میشه دیگه، اون وسط. بابا مگه میشه؟ ما در کتاب درسی میخونیم، در کتاب درسی میخونیم، میگه بابا جون در تمام چه ماده سفید چه ماده خاکستری انواع نورونا پیدا میشه، پس قطعا نورون حسی و رابط هم با همونجا سیناپس دارن در بخش سفید رنگ ما. اما میگه یاخته های پشتیبان عصبی دیده نمیشه. آقا دقت کن، 11 گزینه 3 نه 3 دیگه 3. اما گزینه 4 چرا غلطه؟ اما گزینه 4 چرا غلطه؟ میگه یاخته های پشتیبان عصبی دیده نمیشه. خب دیده میشه، گزینه 1 گفتیم. آها میگه سیناپس بین جسم یاخته‌ای و رابط، جسم یاخته‌ای، میگه سیناپس بین جسم یاخته‌ای، جسم یاخته‌ای میگه سیناپس نمیده، پایانه آکسون سیناپس میده، دندریت سیناپس میده با اون یاخته قبلش. این گفته جسم یاخته‌ای. من در حالت کلی بررسی کردم، گفتم آقا بین نورون حسی و رابط قطعا سیناپس هست، اما بین جسم یاخته که سیناپس برقرار نمیشه. گزینه 1 چرا غلط شد؟ گفته هسته یاخته دیده نمیشه. مگه نمیگیم تو ماده سفید رنگمون میلین داریم؟ کی میلین رو وجود میاره؟ یاخته پشتیبان. وقتی یاخته پشتیبان داریم، یاخته پشتیبان هم هسته داره دیگه، کیو دیده نمیشه. گزینه 4 میگه یاخته پشتیبان عصبی دیده نمیشون. بابا دیده میشون،
یاخته پشتیبان کسیه که میلین رو واسه ما اینجا ساخت. کیوف دیده نمیشه، دیده میشه. نه این سوال. اما سوال برای سوال 12. سوال برای سوال 12. حبیبی میگه وزنه 4. حبیبی بهم پیام بده. سارا میگه 4. حبیبی پیام بده. ساغری میگه 4. نگار میگه 4. سال قبلی جایزه نداشتن. صفایی میگه 4. مختارم میگه 4. رضایان میگه 4. آنجل میگه 4. خب دیگه بابا دمتون گرم، شما خیلی حرفه‌ای شدینا. شما خیلی حرفه‌ای شدینا. دمتون گرم. بریم حلش کنیم. میگن 4. بریم حلش کنیم. میگه که کدام گزینه در رابطه با عوامل محافظت کننده از دستگاه عصبی مرکزی. خب عوامل محافظت کننده از دستگاه عصبی مرکزی از بیرون به درون میبینن. آقا میگم بیرونی ترین میشه یا جمجمه از مغز یا ستون مهره از نخاع. بعدش چی داریم؟ بعدش میگیم اینا که بافت پیوندی بودن. میگیم در زیرش پرده مننجو داریم. پرده مننج هم نوعی بافت پیوندی سلاحی که از هر دو داره محافظت. میگه کدوم نادرسته؟ میگه فقط بخشی از ستون مهره در حفاظت از تناب عصبی پشتی انسان سالم نقش مستقیم دارن. میگیم بله. میگیم بله. چرا؟ میگیم آقا جون چون نخا تا مهره دوم کمری امتداد پیدا کرده، اما ستون مهره میرن تا پایین، پس فقط بخشیش در محافظت نخا، تا جایی که نخا وجود داره محافظت میکنه. بله بله. میگه در داخل ترین پرده مننج، یعنی اون لایه نازک نازکی که با بخش حالا خاکستریه خدمت عرض کنم نخا یا بخش خاکستریه مخ یا بخش سفید رنگ نخا در ارتباطه، میگه مولک های خونی پیوسته با یاخته های به هم چسبیده مشاهده میشود. آقا یاخته های به هم چسبیده منظور چیه؟ بافت پوششیه. مولک های خونی پیوسته هم که مخصوص مغز و نخاعه. دیده میشه؟ بله. کی گفت دیده نمیشه؟ دیده میشه. میگه گروهی از عوامل محافظت کننده از مغز و نخاع دارای رشته های پروتئینی نازک و ضخیم در ساختار خود هستند. بافت پیوندیه. چه جمجمه و ستون و مهره که بافت پیوندی استخوانه، چه پرده مننج که بافت پیوندی. پس این رشته کلاژن کشسان داره. کلاژن از کشسان ضخیم‌تره. اینم داره همونو میگه. پس داریم. اما گزینه 4 چرا غلطه؟ میگه داخلی‌ترین پرده مننج فقط در تماس با بخش دستگاه عصبی مرکزی است که شامل جسم یاخته نوروناست. یعنی منظورش بخش خاکستریه. میگه آقا جون در مغز لایه داخلی مننج با بخش خاکستریه، اما در نخاع بخش سفید رنگ بیرونه. برای اینکه نخاع داریم اینجا غلطه. میشه گزینه 4. میشه گزینه 4. دم اونایی گفتن گزینه 4 گم. اما سوال بعدی، سوال 13، هر وقت گفتم بفرستیم که ما بتونیم این سوال جایزه داره. هر وقت گفتم بفرستیم. هر وقت گفتم بفرست. هر وقت گفتم ارسال بشه. آقا دمتون گرم. من خوشحالم از این که رفقایی مثل شما دارم. انشالله بتونم یه تأثیر مثبتی توی زندگیتون. درس و اینا رو ولش کن بچه، همیشه انسانیت سعی کنید کسب کنید. اخلاق از همه چی مهمتره. انسانیت، حق و ناس رو رعایت کردن. مطمئن باش تو اگر حق و ناس رو رعایت کنی خدا یا یه رتبه خوبی بهت میده. اگه تلاش بکنی، اگر رتبه خوبی نده یه آینده خوبی بهت میده. ولی اگر حق مردم رو بخوری، اذیت کنی بقیه رو، به خانوادت احترام نذاری، خب معلومه خدا میزنه پس کلت. میگه تو ارزش این که یه زندگی خوب داشته باشی نداری. طبیعت بر احترام نهادینه شده. احترام. اما بریم سراغ 5-1 میشورم. یکو که گفتم بفرست. 5 4 3 2 و 1. خوب بقیه چی بده بیاد. پف چه سوال قشنگ. خب خانم صفایی به من پیام بدن. زهره صفایی تنها کسی بودن که این سوال رو درست جواب دادن. آقا این 4 تا موردش درست تکمیل میکنه. بخونیم. میگه در رابطه با پرده های مننج دستگاه عصبی انسان سالم، پرده های مننج 3 تا لایه داشتیم.
میگه داخلی ترین لایه پرده ممکنه در تماس با بخش میلیندار باشه. میگیم بله. در کجا؟ بخش میلیندار یعنی بخش سفید. میگیم در نخاع. الف سعید. ب میگه خارجترین بخش یعنی اون لایه‌ای که با جمجمه در ارتباطه یا مثلا با ستون مهره در ارتباطه. میگه ممکنه در مجاورت نوعی بافت پیوندی باشه. استخوان. بله. میگه ضخیم‌ترین لایه یا خارجترین لایه دارای ساختاری دو لایه با فاصله از هم است. بابا اونایی که امسال 11ام عکس کتابشون کوچولو شده ولی از اون گوشه گوشش اگر دقت بکنی میبینی لایه خارجه دو تا لایه داره که اینطوری چیه که اینطوری ادامه پیدا میکنه که اینطوری میپیچه میاد تو، ولی اونایی که کنکور 1400 ان قشنگ شکلش کامل قشنگ معلوم کرده که دو لایه است. دال میگه نازکترین پرده این لایه داخلی دارای مورک‌های فاقد منفذ بین یاخته خوده. بله مورک‌های مغز و نخاع از نوع بدون منفذه. پس شد چهار تاش. پس شد چهار تاش. چهار تاش شد. چهار تاش درست شد. سپرتو گفته بودی چهار. سپرتو گفته بودی چهار. یکم میشه بدیم بالا اینو. ببینیم حق کسی اینجا ضایع نشه الکی. یکم دیگه میشه بدین. یکم دیگه، یکم دیگه. یکم دیگه. آها آها. خب بیایم پایین. آقا سپر فکر کنم. سپر فکر کنم. سپر هم پیام میده. سپر جان خب نه خب پس چی تغییر دادم. خب عرفان میگه مورد یک رو میشه بگین دوباره. میگه داخلی ترین پرده مننج یعنی داخلی نازکه. ما گفتیم داخلی ترین پرده مننج. دمت گرم سپر. داخلی ترین پرده مننج گفتیم اون پرده نازکه است. در هم مغز وجود داره هم نخاع. میگیم در مغز با قشر مخ در ارتباطه که بخش خاکستریه، در نخاع با بخش سفید رنگ در ارتباطه. میگه آقا ممکنه با بخش میلیندار. بخش میلیندار یعنی بخش سفید رنگ تو نخاع دیده میشه. بله. اما بریم برای بکس 12 این ستا همینطوری آوردیم. دمتون گرم. اونایی که تا اینجا با ما بودن دمتون گرم. دمتون گرم. اما بریم وارد بچه های 12 بشیم که انشالله از آزمون 18 جا نمونن. دم اونایی که 10 11 که همراهمون بودن خسته نباشید. شما از اینجای کلاس میتونیم بریم بیرون. دم همتون گرم. دم همتون گرم. انسانیت داشته باشید. حلالتون باشه. حلالتون باشه. انشالله که با دعاتون بتونیم. جایزه نمیدین چیز پیام بده دیگه. تلگرام پیام بده بهم. آدیوس. اوکی. محمد مختارم خداحافظ. خداحافظ. بچه 12 فقط بچه 12 وایسن دیگه. من 12 وای میسم. 12 من وایس. آقا اونایی که حال میکنن میخوان 12 من وایسن 12 میتونم وایس. خب تست شماره 14 رو حل کن درباره آزمایش مزلسون و استال. یک یا سه؟ سه داریم. حساب مگه بلدی؟ سپر میگه 4. زینب میگه 1. نگار میگه 1. معصومه میگه 1. توکتن میگه 3. خب اما سوال شماره 14 که درباره آزمایش مزلسون و استال. خب بقیه دوستان سوال 14 اولین سوال از 12مون حل کنیم. اولین سوال از 12مون حل کنیم. آها فاطمه میگه 3. خب آقا این سوال عزیز سوال مسخره نیستا. این سوال نکته داره. همت گزنر فرستادی؟ خب من این برای اینکه موتورت روشن بشه من یه سوال از 12 حل کنم یکم آشنا بشی دوباره یادت بیاد. میگه اگر نوکلئوتید های به کار رفته برای رشته های جدید دنا نسبت به نوکلئوتید های دنای اولیه سنگین تر باشد، یعنی ما اون باکتریمون رو گذاشتیم در محیط دارای N15 بعد از سه نسل همانند سازی، یعنی آقا داره میگه چی؟ میگه اگر نوکلئوتیدای به کار رفته برای رشته جدید دی ان ای N15 نسبت به نوکلئوتیدای دی ان ای اولیه سنگین تر باشه، یعنی محیطمون N15 باشه، یعنی محیطمون N15 باشه، میگه بعد از سه نسل همانند سازی دی ان ای اولیه کدام لوله آزمایش سانتریفیوژ شده محصولات دی ان ای را به درستی نشان میدهد؟ میگه آقا جون. میگه چی؟ میگه آقا جون ما یه محیط، این سوال خوب گوش کن، این سوال خوب گوش کن، این سوال خوب گوش کن. میگه عزیز من این منظورش اینه که باکتری که ما محیطی که اینجا داریم، محیطی که اینجا داریم، محیطی که اینجا داریم خیلی برامون مهمه. میگه بعد از سه نسل همانندسازی دی ان آی اولیه، بعد از همانندسازی سه نسل دی ان آی اولیه چه نوع باکتری هایی داره؟ دقت بکن. میگه
تو صورت سوال به ما داره توضیح میده که اگر حواسمون باشه یاخته های دی ان ای اولیه ما تو کتاب 12 میخونی، میگه ما ان شارده میگه بعد از سه نسل همانند سازی، یعنی این سه نسل تو آب N15 سه نسل همانند سازی کن. آیا منظور سوال اینه؟ اگر ما این رو اینطوری حل کنیم، ما میگیم نسل بعد میشه N14 N15، نسل بعد میشه N15 N14 N15 N14 N15 N15، همینطوری پیش میره. بعد از سه نسل میگیم آقا جون اگر همچین چیزی رو ما در ذهنمون در نظر بگیریم، بعد از سه نسل همانندسازی تو این محیط N15 یه سری یاخته داریم که N14 N15 هم، یه سری یاخته داریم که N15 N15 هم. پس یعنی یه سری یاخته داریم که سبکن، سنگینن، یه سری یاخته داریم که متوسطن. خیلی از دوستانی که زدن گزینه‌های چند زدن؟ 1 و 3 رو زدن. خیلی ها گفتن آقا جون ما سبک داریم و متوسط داریم. ما میگیم آقا اگه فرض سوال N14 N15 تو محیط N15 بخواد این محیط ادامه بده که میشه گزینه چند؟ میشه گزینه 3 که جوابمون نیست. اما آقا یک دقیقه خوب فکر کن ببین این صورت سوال تو قلم چی بوده که بیش از 80% بچه‌ها تو اون آزمون اینو غلط زدن. کسی به گزینه 4 نرسید هنوز؟ آقا دقیقاً حواست باشه خیلی مهمه برا ما. ما گفتیم دی ان ای اولیه ریختیم تو آب N15، سه نسل گذاشتیم این تقسیم بشه. بار اول که تقسیم بشه این یاختهایی میده که N14 این نسل اول تقسیمه، N14 N15 یعنی دوتاشون چیه؟ دوتاشون متوسط. میگیم یک نسل دیگه اینا تقسیم بشن تو محیط N15، میگیم یاختهایی میدن که چی؟ یا N14 N15 یا N15 N15. این 100 نسل دیگه هم که تقسیم بشه همه یاختها N14 N15 و N15 N15. پس یعنی یک دونه متوسطن یا سنگینن، یا متوسطن یا سنگینن. آها پس میشه گزینه 2. مرسی نرگس اونجا درست گفته بود، مرسی. آقا یک بار دیگه ما گفتیم وقتی داره میگه دی ان ای اولیه، یعنی دی ان ای که ساده است هنوز تغییر نکرده، N14 N14، میگه ریختیم تو محیطی که انش 15 گذاشتیم سه نسل تقسیم بشه. خب این سه نسل تقسیم بشه N14 N14 ما بعد از یه نسل همشون میشن یاختهای N14 N15. این N14 N15 ها یه دور دیگه تقسیم بشن میشن یاخته های N14 N15 یا N15 N15. این یه دور دیگه تقسیم بشه دوباره میشن N14 N15 یا N15 N15. پس هر یاخته هم که به وجود بیاد تا نسل 1368 فرق نداره، یا N14 N15 یا N15 N15، یا سنگینه یا متوسطه، یا سنگینه یا متوسطه. برای همین میشه گزینه 2. چقدر قشنگ بود این سوال، چقدر این سوال قشنگ بود. اینایی که این سوال فهمیدن یه عدد 5 بفرستن. آقا تو این تستای این مدلی باید حواست باشه صورت سوال میگه آقا چه نوع باکتری تو چه محیطی. اگر یه دونه رو جابجا بذاری محیط طریقه تقسیمش فرق میکنه ها. اما سوال بعدی، سوال 15، درباره انواع همانندسازی. خب به شما هم جایزه میخوای، سوال حل کن. خب چهار داریم بابا سوال 15 چیکار کردی؟ خب دیگه بقیه چی؟ زینب هم میگه 4 دیگه. بقیه بودو آنجل میگه 3، گلدن شی میگه 4، زهرا میگه 4، سفر میگه 4. سفر تو 11 همی چرا این جواب دادی واقعا؟ خب
آنجل میگه 3، بقیه میگن 4. خب اما این سوال خوب گوش کن، سوال 15، سوال 15 خیلی قشنگه سوالشا، خیلی قشنگه سوالشا. میگه چی؟ میگه درباره انواع همانندسازی من یه جنبندی بگم. سه نوع همانندسازی فرض میشد، سه نوع همانندسازی، یا حفاظتی بود یا نیمه حفاظتی بود یا غیر حفاظتی بود. حفاظتی چطوری بود؟ میگفت آقا حفاظتی دی ان ای اولیه مستقیما میره توی یاخته، اون یاخته جدیدی که داره وجود میاد دی ان ای جدید خودش رو وجود میاره، درشتش. نیمه حفاظتی میشه یک رشته قدیمی یک رشته جدید تو هر یاخته. و غیر حفاظتی یا پراکنده میشه آقا هر رشته مولکول دنام، هر رشته پلی نوکلئوتیدی یه بخشی از همه داشته باشه دیگه. حبیبی تو که جایزه تو گرفتی دیگه، اشکال نداره. میگه در همانندسازی حفاظتی برخلاف همانندسازی نیمه حفاظتی، حفاظتی رو گفتیم یک یاخته جدید یک یاخته کلا قدیمی، نیمه حفاظتی نه هر دو یاخته یک رشته قدیمی یک رشته جدید. میگه پس از یک مرحله همانندسازی نیمی از رشته های پلی نوکلئوتیدی جدید خواهند بود. آقا تو حفاظتی اگر دقت بکنی، تو حفاظتی اگر دقت بکنی تو یک یاختمون هر دو تا رشتهش قدیمی خواهد بود، نه نیمیش، به خاطر این غلط. اما تو نیمه حفاظتی بله، نصف رشته قدیمی نصف رشته جدید. میگه نیمه حفاظتی برخلاف پراکنده پس از یک مرحله همانندسازی در هر مولکول دنا نوکلئوتیدای جدید و قدیمی دیده میشود. آقا تو پراکنده هم اینطوریه، هم نوکلئوتید جدید دارم قدیمی، این برخلاف این وسط رو فراموش نکنی ها. پس اینم بعد اگه میگفت همانند، بعد میگفت همانند. میگه غیر حفاظتی برخلاف نیمه حفاظتی پس از یک مرحله همانندسازی ترتیب بازهای عالی در هر مولکول دنا شبیه به دیگره. آقا تو غیر حفاظتی ما میگیم هر جا یه تیکه یه تیکه یه تیکه جدید قدیم جدید قدیم شانسی شده. چطور میگه که ترتیب بازهای عالی در هر مولکول دنا شبیه همه؟ تو نیمه حفاظتی بله ترتیب بازهای عالی شبیه همه، اما تو غیر حفاظتی این داستان نیستا. و اونایی گفتن گزینه 4 که جوابمون هم بود، میگه حفاظتی برخلاف غیر حفاظتی رشته های پلی نوکلئوتید قدیمی به صورت دست نخورده دیده میشوند. دقیقاً. چه گزینه 4، چه گزینه 4. اما سوال 16، هر وقت گفتم بفرست. سوال 16 آره سپر نفر اول گفت. سوال 16 حل کردی جوابتو بفرست من نگاه میکنم. حل کردی 16 جوابتو بفرست من نگاه میکنم. 16 آقا جایزه من اهدا به حسام، حسام خودش جایزه میگیره. 16 خب فاطمه میگه 2، حسام میگه 3، سپر میگه 2، بقیه چی؟ خب بچه های دوازدهمی، بچه های دوازدهمی که وایسادن، سوال یکم جوندار و سنگینه دیگه. نگار میگه 2، تکتم میگه 2، نرگس میگه 2. آخ تو دام تره افتادی. فائزه میگه 1، زهرا میگه 4. خب دیگه معصومه میگه 4، مهسا والده میگه 3. خب حسام میگه گلدن شی میگه 1. خب اینجا رو نگاه کن، اینجا رو نگاه کن. اما سوال 16 درسا میگه 3، جهانگرد میگه 3. حسام نفر اول گفت 3، ولی فکر کنم به احتمال قوی شانسی گفتید. این سوال کنکور بوده چون با تغییره کلماتش یکم عوض کردم، به نظام قدیم عوضش کردم، نظام جدید شد. میگه کدام عبارت قطعا درباره همه جاندارانی، کلمه درباره همه جاندارانی که در حین همانندسازی دوراهی های همانندسازی هم میتونن دور شن هم میتونن در نزدیک شن، یعنی هم پروکاریوت ها که چی دوراهی های همانندسازی اول از هم دور میشن بعد به هم نزدیک میشن، هم تو یوکاریوت ها که از هم چی هم دور میشن همینطوری اینها به هم نزدیک میشن.
پس هم پروکاریوتا هم یوکاریوتا. میگه تعداد دورهای همانندسازی همواره بیشتر از تعداد نقاط شروع همانندسازی. غلط. در همانندسازی یک جهتی تعداد نقاط شروع همانندسازی و تعداد دوراهی یکسانه. این همواره گفته بیشتره، غلطش میکن. بله دوراهی همانندسازی ما همانندسازی از لحاظ دو جهتی باشه، نه حبیبی هر دوتا میشه دیگه، هم پروکاریوتا هم یوکاریوتا. اگر دو جهتی باشه بله دوتا دورایی دور میشن، دوتا دورایی همواره دوتا دورایی داریم، یه دو نقطه آغاز همانندسازی. اما وقتی دورایی ما همانندسازیمون یک طرفه باشه، یک نقطه آغاز، یه دونه دورایی همانندسازی. میگه در این جانداران نمیتوان رشته پلی‌نوکلئوتیدی مشاهده کرد که دارای دو سر متفاوته. چرا؟ در یوکاریوتا میشه مشاهده کرد، دی ان ای خطی. میگه به هر نوع نوکلئیک اسید دارای قند دئوکسیریبوز در این سلول چند نوع پروتئین میتواند متصل شود. آقا عجب گزینه قشنگی ها، عجب گزینه قشنگی. آقا دقت کنید، دقیقا درسته. مثلا چی؟ میگه ماجون، میگه به دنای اینها چه یوکاریوت چه پروکاریوت انواع آنزیما میتونه متصل شه. بله مثلا دی ان ا پلیمراز، مثلا آر ان ا پلیمراز انواعش، بله که میتونه متصل بشه، بله که میتونه متصل بشه. اما چهار، میگه قبل از تقسیم یاخته ای آنزیم های هلیکاز پیچ و تاب مولکولای دنا را باز کرده و ساختار ایگرک شکل ایجاد میکنند. آقا قبل از تقسیم یاخته باید پیچ و تاب مولکول دنا یا پیچ و تاب مولکول های دنایی که دور پروتئینا مثل هیستون توی یوکاریوتا و حالا پروتئینایی که توی پروکاریوتا وجود داره توسط آنزیم های دیگر باز شه، توسط آنزیم های دیگر باز شه. قبل از تقسیم توسط آنزیم های دیگر، برو نگاه کن، همانندسازی میشه قبل از شروع تقسیم باید پیچ و تاب دنا از دور مولکول پروتئینی باز شه، بعدش بیاد هلیکاز بشینه این کار رو انجام بده. فوق العاده این جمله مهمه، تو آزمون 18 هم خواهید دید. فوق العاده این جمله مهمه، تو آزمون 18 هم خواهید دید. نگی نگفت، نگی نگفت. بله مارپیچ رو باز میکنه، پیچ و تاب رو باز میکنه، مارپیچ و هلیکاز باز میکنه، پیچ و تاب رو آنزیمای دیگه باز میکنه. اما سوال 17، اما سوال 17، آنجل میگه یک، آنجل میگه یک، عجله نکن، خیلی یواش. سوال 17، نرگس میگه دو، خب حسام میگه 4، محمد جواد رضایی میگه 2، جهانگرد میگه 2، شعبانی میگه 3، سهر میگه 4، درسا میگه 2. خب دیگه بقیه، بقیه نگار میگه 3، فائزه میگه 2. خب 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 بابا دمتون گرم، بابا زینب میگه 3. اما دقت کن سوال 17، سوال 17 رو دقت کن، سوال 17 رو دقت کن. میگه با گذشته درباره آزمایش مندلسون استال، میگه با گذشت 50 دقیقه از شروع نخستین تقسیم، با گذشت 50 دقیقه از شروع نخستین تقسیم. آقا نیا کن، تو آزمایش مندلسون استال لحظه صفر که همه باکتری هامون N15 بودن، لحظه شروع تقسیم یعنی همین لحظه صفرمون، 50 دقیقه بعدش، دقیقه 20 که میشه یه دور همانندسازی، دقیقه 40 که میشه دو دور همانندسازی، دقیقه 60 هم که میشه سه دور همانندسازی. این وسط رو داره میگه، این وسط ما N15 ها تو محیط N14 قد شدن. صدامون هم قد شد. میگه کامنتار میگه تو محیط N14، خب لحظه صفر که همشون سنگینه چگالیشون، اوکی. اما در دقیقه 20 ما میگیم N15 های ما تبدیل میشن به N15 N14 ها، یعنی چگالی متوسط N15 N14. دقیقه 40 هم باکتریایی داریم که N14 N15 هم باکتریایی داریم که N14 N14. دقیقه 60 دوباره دقیقا مثل همین باکتریایی داریم که N14 N14، باکتریایی داریم که N14 N15. خب تو این دقیقه 50 که میگه چه نوع باکتریایی میبینم، هم N14 N15 هم N14 N14.
میگه با گذشت 50 دقیقه از شروع تقسیم میتوان گفت که ضخامت نوار دارای دناهای با چگالی متوسط کاهش میآمد. بابا دناهای با چگالی متوسط یعنی این 14 این 15 دارن افزایش پیدا میکنن، هی دارن تقسیم میشن، زیاد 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 میشن تعدادشون. چی کاهش؟ میگه پس از 60 دقیقه دناهای سبک در حال افزایشند. در حال افزایشند چی؟ دناهایی با چگالی سبک در حال افزایشند پس از 60 دقیقه از شروع نخستین تقسیم. آقا دقت کن، ما N15N15 ریخته بودیم، وقتی میگه ضخامت دیوار سبک یعنی اون بالایی میگیم کاهش پیدا میکنه، اگر دقت بکنیم دقیقا دیگه میگه آقا تو دقیقه 60 ما هی N14 این وسط زیاد شده، پس دقیقا افزایش پیدا میکنه. اما دوتای دیگه چرا غلط؟ میگه در دقیقه 40 یعنی N14 میگه دناهایی با چگالی متوسط دارن کاهش پیدا میکنن، میگه N14 دارن کم میشن. بابا اول N15 بوده، تو دقیقه 40 N14 داریم، خب اصلا داره افزایش پیدا میکنه، چی کاهش؟ میگه تو دقیقه 10 یعنی اینجا همگی هنوز N15 میگه دناهایی با چگالی سبک یعنی N14 افزایش یافته است. با تو دقیقه 10 که هنوز تقسیم نشده اینا N15 تازه تقسیم هم بشن میشن N15 تو دقیقه 20، هنوز N14 نداریم. پس غلط فهمیدی چرا شد دو؟ اونا که اشتباه گفتن فهمیدی؟ اگه این تستو فهمیدی عدد 8 بفرست، این تستو فهمیدی عدد 8 بفرست 12 ها. مرسی امیدوارم این تستم کمکت کرده باشه. اما بریم سه تست آخرمون. این سه تست آخرم جز اون تستایی که خودم خیلی خوشم میاد ازشون. سوال 18 از این سوال تیپیک کنکوره که دوتا یه جمله داده در صورت سوال و این جمله که صورت سوال داده معمولا بچه ها رو اذیت میکنه و مچلشون میکنه که آقا سر جلسه کنکور میگن آقا چه خبره، مثلا این سواله چرا این شکلیه. اما سوال 18 رو حل کن. سپر میگه 2، محمد جواد رضایی هم میگه 1، درسا عبداللهی میگه 3، مرسی درسا، آنجل میگه 4، خوب فاطمه میگه 4، زینب میگه 4، نگار میگه 1، بقیه چی؟ جهانگر میگه 1. معلومه که توی 12 قشنگ اونایی که بچهای 12 هم قشنگ به فنا دادین همه چیزو. زهرا میگه 3، مهسا میگه 4، حسام میگه 4، فاطمه میگه تو دیواریم، بله، گلدن هم میگه 3. خب اما سوال 18 میگه کدام گزینه در ارتباط با یک یاخته سنگ فرشه چند لایه پوست در انسان صحیحه. میگه عبارت زیر را صرف نظر از فعالیت نوکلئازی، یعنی میگه آقا از فعالیت نوکلئازی یعنی اینکه بتونه فسفودیستر بشکنه دنابسپاراز ولش کنی، همینطور جواب میگه نخستین مرحله از فرایند همانندسازی در این یاخته شامل جدا شدن پروتئینای هیستون و باز شدن پیچ و تاب دناست. آقا این مرحله تو تست قبل گفتم قبل از شروع همانندسازی. پس گزینه کلا به خاطر این رد، این گفته در آغاز همانندسازی. میگه ساخته شدن نوکلئوتیدهای آزاد سه فسفاته بوده. آقا ما میگیم تو همانندسازی نوکلئوتیدهای آزاد سه فسفاته مصرف میشن، دو تا فسفاتشون جدا میشه. چی میگه ساخته شدن؟ بعد میگه مصرف شدن. گزینه 3 میگه قرارگیری هر دو رشته مولکول دنا در جایگاه فعال آنزیم هلیکاز، یعنی دو تا رشته قدیمیمون که میخوام باز بشن، و آخرین مرحله از این فرایند شامل اتصال نوکلئوتیدهای تک فسفاته به ادامه رشته در حال ساخته. آقا دقیقاً جواب همینه. میگه آقا جون در مرحله نخست دو تا رشته دنا باز میشن توسط هلیکاز، در مرحله آخر این نوکلئوتیدهای آزاد ما میان میچسبن به انتهای رشته که داره ساخته میشه، دو تا فسفات آزاد میشه و ادامه پیدا میکنه. میگه شکسته شدن پیوندهای هیدروژنی و باز شدن دو رشته دنا اینجاش اوکیه. میگه تشکیل پیوند بین بازهای عالی
تشکیل پیوند بین بازهای عالی یعنی پیوند هیدروژنی. این آخرین مرحله است؟ نه خیر، این آخرین مرحله نیست، در اولی مرحله هم این دیده میشه. بعد تازه تشکیل پیوند هیدروژنی بچه ها خود به خودیه. این رو از من به یادگار داشته باشین، تشکیل پیوند هیدروژنی خود به خودی است. برای این شد سه، برای این شد سه. سوال بعدی سوال 19، دوباره مزلسون استات با یک تیپ جدید و قشنگتر. حسام میگه 4، نرگس میگه 1، فائزه میگه 1. خب بقیه چی؟ بقیه چی؟ خب بقیه اساتید زیستشناسی، آنجل میگه 4، آنجل میگه 4، زهرا میگه 1، نگار میگه 4، محمد جفا این رضایان میگه 3، درسا میگه 4. آها خب، سپر میگه 1، فاطمه میگه 4. حلش کنم آقا. تو 12 برین خیلی درس بخونین ها، اوضاع خرابه. بچه 12 دارین چیکار میکنین؟ بچه 12، من دانش آموز دارم، من شاگردهایی داریم که اینجا رو میجوند، یعنی این تستا براشون میشه خام، اصلا این تست براشون حساب نمیشه. خیلی درس بخونین ها. امسال بچه هایی که اومدن 12 فوق‌العاده دارن درس میخونن ها، فوق‌العاده دارن درس میخونن. بخونیم. میگه در آزمایش چند کدوم نادرسته؟ میگه در آزمایش مزلسون و استال در صورت مشاهده دو نوار با قطر یکسان در وسط و بالای لوله، در وسط و بالای لوله یعنی متوسط و سبک، یعنی دقیقه چندم؟ دقیقه شستم، یعنی مرحله دوم تقسیمش. میگه در همانندسازی نسل دوم، میگه اگر تو دوم همینچین لوله‌ای ببینیم در آزمایش مزلسون استال در حالت عادی، تو همانندسازی نسل دوممون، تو همانندسازی نسل دوممون چه اتفاقی داره رخ میده؟ میگه آجو فقط متوسط دیده میشه. میگه میتوان انتظار همانندسازی نیمه حفاظتی را داشت. آقا اگه نیمه حفاظتی بود فقط دوتا دیده نمیشد، اگر نیمه حفاظتی بود یه دونه دیده میشد، به خاطر این غلط. میگه تنها یک نوار در وسط لوله با چگالی متوسط، یعنی دقیقه 20، یعنی مرحله اول تقسیم، در ولی داره میگه در نسل انوم، یعنی انتو برو جلو تو آزمایش مزلسون استال اگر تا بی نهایت بری جلو و همین بمونه، میگه میتوان گفت غیر حفاظتیه. آقا اگه غیر حفاظتی یعنی پراکنده بود که ما باید انتا نوار برامون به وجود میومد، چون شانسی بوده یه تیکه از اون. چرا فقط یه دونه نوار میداد؟ سه، میگه دو نوار با قطر یکسان در بالا و پایین در همانندسازی نسل اول، یعنی دقیقه 20، میتوان انتظار همانندسازی نیمه حفاظتی را داشت. میگه بله. میگیم چرا میتوان داشت؟ میگه آقا به طور مثال فکر کنید یه باکتری دارای N14 رو انداختیم تو محیط دارای N15. یه نسل که تقسیم بشه باکتریای چی ما میده؟ N14 N15. یه نسل دیگه تقسیم بشه به ما چی میده؟ میگیم باکتری های N15 N15 و N14 N15. اما خوب دقت بکن میگه بعد از همانندسازی، در همانندسازی نسل اولمون زمانی که ما این N14 N14 رو ریخیم تو N15 به N14 N15 و N15 N15 میریخیم، اما آزمایش بعدی ما میگیم آقا جون فکر کن اون N15 هایی که وارد محیط N14 کرد، الان N15 هایی که وارد نسل N14 کرد، ما میگیم زمانی که میگیم یک دور خدمت عرض کنم همانندسازی انجام بده، همانندسازی نسل اول، یعنی این N15 N14 های ما تو محیط دارای N15 زمانی که خدمت عرض کنم میاد تکمیل بشه، یا بالاخره تو وسط و پایینه یا بالاخره تو وسط و بالایه. هیچگاه نمیتونیم ببینیم که اینها به این مدل در بیان.
پس غلطه دیگه. من الان هر دو مدلشو برای تو تقسیماتش انجام دادم تا اون آخر. هیچ وقت نمیتونیم ببینیم بالای بالا و پایین پایین. مگر چرا؟ مثلا یک باکتری N14M15 رو برداریم ببریم بذاریم دوباره توی محیط دیگه. بله اونطوری میشه. ولی اول تا عادی وقت باکتری رو گذاشتیم، چه N14 ها رو وارد محیط N15 بکنیم بذاریم تقسیم بشه، چه N15 ها رو وارد N14 کنیم بذاریم وارد تقسیم بشه، چاکری مثلا. در هر صورت یا وسط و بالا یا وسط و پایینه، بالا و پایین نداریم، مگر اینکه حالا حالت خاص گفتم یکی برداریم بریم توی. میگه دو نوار با قطر متفاوت در بالا و پایین لوله میتوان انتظار همانندسازی های بعد از نسل اول حفاظتی را داشت. بله میگه میتونیم داشته باشیم، میگه میتونیم داشته باشیم. پس این گزینه سه ما هیچ جوره قابل برداشت نیست، هیچ جوره قربونتون، هیچ جوره قابل برداشت نبود. که انشالله از این سوالات زیاد خواهید دید در آزمون اول. اونایی که 18 هم آزمون دادن واقعا میفهمن. و سوال آخر، سوال 20 عمل کن، سوال آخر، سوال 20 عمل کن، ما خیالم راحت بشه. شما هم خسته نباشید بچه‌ها 11 هم که موندن سر کلاسمون، شما هم خسته نباشید، شما هم خسته نباشید. سوال 20 عمل کن، سوال 20 عمل کن بچه‌ها 12 هم. دوستانی که پایه 12 هم هستن و مشکل دارند در پایه 12 هم، ما دو تا گفتار اول و بخشی از گفتار سوم ویدیوهاش آماده است. اونایی که دوست دارن به صورت آنلاین، فقط فعلا فیزیکی نداریم الان چون فصل ما هنوز تمام نشده تدریسش، اونایی که میخوان آنلاین دو تا بخش اول رو ببینند، حالا فصل رو کامل خریداری میکنن دیگه، از اینش میگم 25 تومن به صورت آنلاین دیدن. شما 25000 تومن میدی از الان تا روز کنکور به طور کامل و تستی. من سه تا گفتار اول کل فصل رو درس دادم، اونایی که خواستن من لینکشو میذارم، حتما خریدتون انجام بدید، نگاه کنیم فیلم ها رو که 18 هم و روز کنکور صدمه نخورد. اما سوال آخر، سوال 20، گزینه 2 داریم، 3 داریم، 2 یا 4 داریم. عالی بود، دمتون گرم، دمتون گرم. سوال 20. آقا یه قابلیت جدید تلگرام اومده دیگه، گفته که نمیدونم کامنت میتونیم بذاریم، من یه پست میذارم شما کامنتاتونو توش بذارید. اما 3 داریم، 2 داریم، نگار میگه 2، فاطمه میگه 3. اما سوال 20 هم حل کنیم. میگه در مراحل همانندسازی دنای اصلی پروکاریوتا که حلقویه، میگه پروتئینی که موجب افزایش فشردگی کروموزوم میشه، قطعا پروتئین داریم ولی هیستون نیست، میگه همزمان با آنزیم هلیکاز به دنا متصل میشود. چی؟ آقا داره میگه اون پروتئینی که دنا دورش میچرخه همزمان با هلیکاز به دنا وصل میشه. بابا اصلا اون جدا میکنیم، جدا میکنیم که تا هلیکاز بتونه وصل شه. تازه اگرم بخواد دوباره وصل شه و هلیکاز کارش تمام شده باشه، دنا بخواد دوباره بپیچه. پس این رد. میگه خطی یوکاریوت موجب افزایش فشردگی آره همین ایده آخرش. آقا گفتم، آقا گزینه 2 گفتیم، میگیم گزینه 2 میگه پروتئینی که موجب فشردگی کروموزوم میشه، میگه مثلا هیستونا تو یوکاریوتا. آنجل چرا پیام بده؟ میگه مثلا مثل هیستونا، میگه پس از فعالیت آنزیم دنابسپاراز مولکول وصل میشه. میگه حالا آقا دنابسپاراز کارشو تموم کنه بعد میاد وصل میشه. میگه 3 چرا غلطه؟ میگه اصلی پروکاریوت یعنی حلقوی، پروتئینی که موجب کاهش فشردگی کروموزوم میشه یعنی آنزیم های دیگر، همواره باز شدن درشت دنا رو فقط از یک نقطه در دو جهت به پیش میبره. غلط. ما میگیم در بعضی از در اغلب پروکاریوتا یک نقطه آغاز همانندسازی داریم، در بعضی از پروکاریوتا چندین نقطه هم میتونیم داشته باشیم. میگه خطی یوکاریوتا باعث کاهش میشه یعنی اون آنزیم های دیگر در هر حباب و همانندسازی به تعداد بیشتر از دنابسپاراز مورد نیاز است. بابا میگه مثلا این به حباب و همانندسازی چیکار داره؟ مثلا اون پروتئینی که باعث کاهش میشه و آنزیم های دیگره، میگه در هر حباب و همانندسازی به تعداد بیشتر دنابسپاراز است. این شما میخواسته هلیکاز رو در نظر بگیرید، هلیکاز هم بله، بعد اگر همانندسازی دو جهتی در نظر میگرفتی تازه کمتر هم میشد، چی بیشتر. 2 میگه آقا جون پروتئینی که موجب افزایش فشردگی کروموزوم میشه، مثلا میگیم تو یوکاریوتا هیستون میتونه باشه، حالا مدلای دیگه هم چیزای دیگه هم داره. میگه پس از فعالیت آنزیم دنابسپاراز یعنی پس از همانندسازی میاد به مولکول دنا وصل میشه. میگیم آره دیگه. بخش سوال 19 مگه یک غلط نبود؟ نه دیگه، یکو گفتیم درسته دیگه، گفتیم اگر قطرش یکسان باشه این دو تا مدل رو با هم پیش میبردیم، اون بالا و وسط میتونه باشه دیگه. باکتری N15 رو وارد محیط N14 میکردیم، بعد دو دست که میشد N14 میداد، N15 N14، یعنی هم بالا هم وسط. این هم شد گزینه 2. آه خیلی خسته نباشید، خیلی خسته نباشید.
5 هفته‌ای که قوی داریم کنار هم کار می‌کنیم. انشالله تا روز کنکور هر شنبه ساعت 4 تا 5 رو می‌بینم. آقا من یه دونه کامنت بذارین توی گروه تلگرامیمون، برین نظراتتون الان بنویسین، همه برای بچه‌ها ببینن. اگه نظری پیشنهادی هم دارین اونجا بنویسین. خسته نباشه. اونایی که جایزه بردن، جایزه‌شون اینه که فصل 1 میتونن پیامش رو گذاشتم، انشالله تا فردا آماده میکنیم. دوستان میتونن فصل 1 رو با یه تخفیفی به صورت آنلاین سریع بشنن نگاه کنن. کلا 3 تا 1 ساعت و نیم نگاه میکنی، کل دو تا گفتار اول درس دادم، 2 تا 3 تا 1 ساعت و نیم، 1 ساعت رو. آقا خسته نباشید، دمتون گرم، خداحافظ.